واسه چی هنوز نخوابیدی؟ خیلی سعی کردم ولی خوابم نبرد. مثل این که به خوردن قرص خواب عادت کردی. وایسا، الان میارم. پوری، من دیگه نیازی به اون قرصا ندارم. من واقعا میخوام حقیقت زندگیمو قبول کنم. میخوام تو رو قبول کنم. تو مگه منو ردم کرده بودی؟ ما دوستای خیلی خوبی هستیم.